저희 우리 예산을 지금 한번 그럼 나무 한번 보라고요. 메시아시라. 어메 문벽은 고민하실 때 보세요. 뭘로 먹고도 안 먹혀져라. 우리 시몬이가 한 걸음을 보내. خب اگه ببینین که اگه بدین که خیلی خوشحال میشه. خیلی خب خیلی خوشحال میکنه که فردا بدین به اصطلاح. بله. ولی برگشتین باید با بیان اینجا با. آره حتما. Thank you.